اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان سلام علیکم، تمام شما خوش آمدید. میگم و ما هستم از زلاد نواز، میزبان شما و امروز قد از ما موجود است یکی از نوجوانای قوم از ما و شما بسیار فعال آدم است، بسیار فعال فردی جامعه از ما و شما است که پارسال بسیار بهترین اکتیویتیز نا در بین اسکول خو کردن و امروز نا برنامه از ما باز سخن. تمام شما خوش آمدید. میگم دزی برنامه و دوستایی که وایس اف هزاره نیوز را سابسکرایب نکرده شما سابسکرایب کرده میتونین و همچنان شما ما رو به فیسبوک فالو میتونین. آقای رحمت الله حق نواز قد از ما امروز است ماریم یک ریزه معرفی خودگون از اونا باید قد از ما کنه، چون که ما زیادتر نمیفهمیم و نمیشناسیم. رحمت الله حق نواز برای یک ریزه معرفی اگر خود کنید برای از ما. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. نزوق سوز پیدا کر نیشق ساز پیدا کر، جو हिम्मत हो तो पहले क़ुव्वत परवाज़ पैदा कर, नया जज्बा नई हिम्मत नए अंदाज पैदा कर, जो ज़माने बर से हो बेगाना वो अंदाज पैदा कर. سلام و من نشنیمونم تمام دوستایی که از چینلی وایس اف هزاره مورا توق مونه دیگه. قدم نخست تشکری مونی از جناب عزیز الله نواز صاحب که مورا امروز دعوت داده در برنامه خود. یک زبردست برنامه که بزمی سخن است مورا ازداد داده دیگه. موزنا تشکری مونی. ما هستم رحمت الله حق نواز در 2022 در اسکول مریتوریس پبلیک های اسکول 10 کلاس ما ختم شد و بقاعده ما پرزیدنت لایف کوچ اسوسییشن بودم و فی الحال هم هستم و در پالیوی ازدیک است سکند تایم یک انگلیش تیچر هم هستم. بسیار خوب رحمت الله برای رحمتی که خودگان شما گفتین که شما در 2022 متریک کردین از مابین اسکول مریتوریس. خب پارسال شما بسیار بهترین تیم جور کردین در نام لایف کوچ اسوسییشن. فکر ازی در ذهن شما از کجا پیدا شد که باید مابین اسکول اکتیویتیز شونه باید شاگردا بلش کار شونه؟ این فکر یا این سوچ از کجا مابین شما پیدا شد؟ آقای عزیز دلواز صاحب یک چیز است که مطلب هر قوم که بخواد ترقی کنه ایتنیه که مطلب او دیپندنت فقط برای لیدرز باشد، ایتنیه که مطلب اونا فقط برای تیچرز باشد. هر فرد او جامعه یا هر فرد او سوسایتی و معاشره اگر اونا دنوبه از خود کار کنه برای بهبودی جامعه، برای ترقی جامعه، بس او جامعه میتونه پیشرفت کنه، او جامعه میتونه ترقی کنه. و از مو رقم کسمو من حیث زی جوان زی قوم و من حیث طالب علم مو گفتی دنوبه از خود خو بیل کار کنه. هر کس اگر دنوبه از خود کار کنه بس میتونه یک جامعه زبردست داشته شه. و از مو رقمو ایده سوچ بده که مو رقم اکثریت جوانای از مو مثلا مسائل خودره در پالیوزی گفتی مو دنوبه از خود یک اسوسییشن تیار کنی که مو یک پارت از یک حصه پارت از کسا مو بتنی سولف کنی که در نام لایف کوچ اسوسییشن مو بنیاد چی اشتی که سلوگان از است let's polish and boost our skills and confidence. خب بسیار خوب. ما بین ازی شما اکتیویتیز کی استارت کردین؟ از کجا اکتیویتیز استارت کردین؟ اولین اکتیویتیز شما که پارسال شما وقتی که لایف کوچ اسوسییشن تکمیل شد ممبر سازیشون چطور بود و اولین اکتیویتی که شما گرفتین چیز بود؟ لایف کوچ اسوسییشن که ما بنیاد اشته اول هدف از ما یه بوده که مطلب ما جوانا را امور رقم که ما برایش میگفتیم سلوگان است let's polish and boost our skills and confidence. یعنی اولا حسه از کانفیدنس است که زیادتر جوانا از ما مطلب یعنی یک ریسرچ شده که مطلب more than 70% آدما این ترس داره فیر داره که نمیتونه بین یک جمع گپ بزنن. و دومنا پالیوزی که برای سکیلز بوده که برای دو پارت میه، یه خود رایتینگ اسکیل میشه، یک پرفورمینگ اسکیل میشه که برای این پرفورمینگ اسکیل برای این یک مطلب یک نفر چطور اسپیچ دیلیور مونه، یک نفر چطور هاستینگ مونه، یک نفر چطور پوئتری پیش مونه و همین رقم لکچر پرزنتیشن و همین رقم خیلی چیزای دیگه اکتیویتیز هم هست. و در پالیوزی است برای رایتینگ اسکیلز که ما گفتی یک پلتفرم در بین یک اسکول لیول نه کلان لیول در محیطگی از خود اما قدر جوانای ازمون که مطلب امو قدر استرنگث است اونا زیادتر دو حد نه دم لیول اسکول ما اونا رو باید برابر بتنی که ما اول مو می رولز رگولیشن سیت کردی باقاعده باز ترو الکشن که سه تعداد یک یونین مطلب امو تاپ یا خوب ترین شاگردای اسکول مریتوریس کلاسایش باقاعده جمع شد مو یک اسوسییشن تیار کردی و باقاعده در بنیاد الکشن لایف کوچ اسوسییشن تیار شده که در بنیاد الکشن ما خودم سلکت شدم از پرزیدنت و خدمات خود مشروع ده که ما اولین اکتیویتی که ما گرفتی او بوده پیکچر دیسکریپشن در بین خود اسکول که دو پارت بوده، یک سینیر بوده و دیگه جونیور بوده. سینیر از خود سینیر کلاسز بود و دیگه جونیور کلاسز و باقاعده ما برای از نکست تحایف دادی و مو توفیق که ما استارت کردی توفیق ما یک بوک بوده که ما
ما باید کوشش کنیم که ترویج مطالعه یا کتابخوانی رو زیاد کنیم. هر کس نوبی از خود که یک بهترین گیفت بوده میتونه. و بعد از او کس ما دیگه اکتیویتی که صرف لایف کوچ گرفته شده درون اسکول مینتوریس بوده فوتبال اینتر کلاسز دیگه تا پالوی زی بس ما دیگه سوچ بده که مطلب اکتیویتیز خو است امیال خودی استودنتس از خیلی چیزا به خبر است. اینا کمپیتیشن خو است مطلب ما هر کمپیتیشن بگی میتونه استودنتس پارتیسیپیت کنه و ماشاءالله تالنتد استودنتس هم است. اما اصلی که بینی بوده که ما جوانان کم بیش نالج بده دپاری مختلف چیزا که بس ما دپالیزی مختلف سیشن ها استارت کردیم که اولین سیشن این بوده که how to overcome the obstacles. مو یک اکسپرت آدم که مطلب دیگه بخش کار داشته که مطلب اونا more than 20 years مطلب اونا اکسپریانس بوده که مختلف سمینارها دیده که پای قدم ز جوانان قد مکمل اسکول اکسیشن گرفته شد که مطلب obstacle خوره یا موانع چطور رفع کنه. دیونا سیشن از ما بوده که مطلب ما چطور ایم تیار کنیم، ایم خور سیت کنیم و چطور ایم یعنی هر کس در زندگی خواهی خواهش داره که مطلب یک ایم خود داره هر کس در ذهن شه و چطور ما یک سمارت ایم تیار کنیم که ما او را اچیو بتونیم در زودترین وقت و اونمو باید امو معیارایی که باشه تا که استاندارد که باشه اونمو چیزا رو مد نظر بگیریم. و دیگه در پالیوزی بوده که مطلب how to goodbye with your bad deeds. این دیگه سیشن بوده که هر کس از خود کمی کاسی از خود داره bad deeds از خود داره چطور مقدس goodbye کنی که می نفرار که ما در سیشن ها کوی دیدی باقاعده مون نفرای بوده که اکسپرت بوده. این نبوده که هر کس از خود یک ریسرچ کده یک لیزر ریسرچ کنه با یک چیز رو بگه. و در پالیوزی امی در برایزی answer question سیشن هم بوده. و دیگه اکتیویتیز از موی رقم بوده برای خودی استریس اف هزار دیگه سیشن ما بوده که مطلب امی جوانای از ما زیادتر استرنس یا طالب علم ده این سوچ است که آزره تاریخش نداره یا تاریخ از خیلی لیمیتد است اما این چیز پاسیبل ایش نیه. خب امی تاریخ آزره را که شما مطلب تشت دادین اینا دوستایی که دبینی پرشن اسکول خانده رئیسه یا مثلا پرشن اسکول که مابین کویتشار میچله درم یا چی مابین افغانستان باشه هیستری هزار قوم رش چچد ندیده به خاطری چیز است یا اونا میخوای که متر که زمینار زبط قبضه که در رئیس تا زمینای حاضر گوره متر میخوای که خودگون شما گون نامونشان شه گو جای نه بس در نظر از ما ای کمبوتی از مو قوم است یا نه کمبوتی از خودی حکومت بوده که ورنایشته یا بعد از خود ما ما فکر منم که این غلطی از ما شماست به خاطر که ما نه صحیح نویسنده داشته اکثر نویسنده داشته باز او کس پابلیش نشده کتابای از ما رسیدگی نشده باز دایی جای کس ما باید کوشش کنیم میتر که شما گفتین لایف کوچ اسوسییشن مو بلدی تیار کرده تا که اولادتا کم پیش باید برای قابلیت چکارشونه پالیشونه باز ما تنها این قبر بلده قومان هم مگم بلکه بلده تمام شاگردان مگم که صرف مقصد شما یا مقصد از ما نیست که هر کدام شما دکتر شونید انجینیر شونید بلکه شما میتونید بهتر از این چیزا چون که معاشره هر چیز نیاز داره کلان رایتر هم ضرورت داره نویسنده ضرورت داره پینتر ضرورت داره که هر کس یک هنرمند باشه و هنر از نه بلده جامعه به درد بخوره که صبح خدا نخواسته امروز که ما دی جایسته دمزی دور زندگی منی که تاریخای از ما مابین کتابای چچد نشده از چپچر نماده که ما رو باید بفهمی دیگه صبح نسل از ما بلده صبح نسل باید این چیزا نباشه یک چیز از تاریخ باید بیان شونه دیگه ما از تمام اسکولای فارسی هم میره درخواست منم که اونا باید وقتی که تاریخ درس میده باید درباره تاریخ هزار قوم هم کس برای شاگردان بوگه. خب از این تیر شده بله از این باریم که ببخشید گپ شما را گرفتم می سوال که شما گفتید مطلب مین ریزن از چی بوده که مطلب امروز جوانان مطلب از تاریخ به خبر هستند. یک چیز است که مطلب اگر ما شما تاریخ را نخوانی یک چیزی کنفرم شده است که مطلب تاریخ برای ما شما تکرار میشه که ما شما بدبختانه اکثریت جوانان از ما ایون تاریخ را خبر نداره. اونا در این سوچ است که حاضرم روزی که پیدا شده تا آخر نه روز بدبخت و مظلوم قوم بوده و است. اما اصل این چیز نیه. اگر ما شما تاریخ رو بود دیپلی بخوانید برای این ترنی که مطلب یک نفر دکتر شده و از تاریخ بخبر باشه یک نفر انجینیر باشه و از تاریخ بخبر باشه اگر هر کدام از نه یک تاریخ یک چیز است یک امپورتنت چپتر لایف هر کس است که باید برای این چیز بخونه و او چیز از او باید یک لسن بگیره. اگر ما شما درس نگیریم از این قدر قتل و کشتار که بلیز ما شما این قدر مظلومیت که ما شما دیده اگر ما از این چیزا درس نگیریم بس اینی کنفرم است که صبح روز این چیز دوباره ریپیت میشه. و ریکوست از من این می است که هر فیلد که شما داینده میشید دکتر میشید انجینیر میشید آرمی میشید پایلوت میشید هر چیز میشید هیستوری خود کایندلی بخونید و ما امزی خاطر اکستیشن گرفته دی که مطلب جوانا باید با خبر شونه
عذرا اون تایم هم بوده که مطلب اونا بله اقتدار بوده، اونا در اوج بوده. ایتا نبوده که عذرا فقط مثل امروز ولی باشد در بدبختی و مظلومیت. گرچند در این وقتا مطلب خوب است، مطلب ما ماشاءالله ام پی ایز داره در پالوی ازی اگر کوشش کنه از خوبتر هم شده موش میمید. خب یک چیز دیگه ای که مثال خودمون تازه مثال اسکول خلاص کردیم در 2022 برای فعلا 2023 تازه نی 39 ماه چل داره است. در نظر شما چون که ما بین کلاس بودین شما پارسال اکتیویتیز کردین، در نظر شما این جوانایی که امروز ما بین اسکول درس میخوانه آیا امو شوق خوانده ما بین چی کم نشده؟ بالکل. وجوهات از چی شده میتونه؟ آیا تیچر صحیح نیه؟ آیا اسکول کسته منیجمنت صحیح نیه؟ یا نه از خانه کسته اونار کسته هر چیز اضافه دیده میشه، او چیزا دیده میشه که او ضرورتی از او چیز نداره استودنت، او سهولت‌ها را برای اولادها ضبط دیده میشه از طرف فامیلی. در نظر شما اینجی چیز رای حل داشته باشه یا چیز وجوهات ده؟ نظر شخصی از من این است، این پرسنل ایدیاز من است که مطلب چیز وجوهات داره. اینالی هر کار میشه از خود خیلی ریزنز داره. ریزن ازی که مطلب جوانای امروز اگر موش متوقعی که مطلب درون اسکول زیادتر از نمیخوانه. ریزن چی است؟ از خاطر که یک نفرا و نار سه گایدلاین نمیدونه، یک سه فیوچر پاچ سه بریزنا کلیر نشان دیده نمیدونه. مثلا یک مثال برایش میگم، بورد اگزم اگر در نظر بگیری زیادتر جوانا میگه چیتینگ میشه، پاس میشه. این تر نیک ما فقط تو چیتینگ بری تا آخرین لیول تو بلی چیتینگ نموری. تو مطلب زیاد چنه تو مطلب متریک رده چیتینگ کنی، اف اس سی رده چیتینگ کنی، سوارو ز یونیورسیتی کار کنی. و من رقم دیگه وجوهات از این است که مطلب اینا شما گفتید مطلب از طرف اسکول است، از طرف چی است. اصلی که امروز این است که مطلب زیادتر بلی کوالیتی کار نمونه. پس مو برای هر جوان این واجب است که مطلب یک جایی که کوالیتی پروواید میشه اون جای باید بره. و دومینه چیز اینی است که مطلب چرا شوق جوانان زنجی مطلب جوانا مطلب برای از اینکه بخوانه چه روی گردش داره. دیگه ریزن این است که مطلب اونا کسا بلی نگاتیو چالنجز است. مطلب نگاتیو چالنجز مطلب کسا لیتست فون باید پیش باشد، لیتست بایک باشد، مطلب بلی مدلینگ باشد، ولی اینی چیزا گرز چالنجز است. بس اینی یک ارگانایزیشن باید باشد، یک نهاد باید باشد، یک دنه نه بلکه هر کس در نوبیس خود خیلی کار کنه که جوانان یک مت کمپیتیشن برای از باید برگزار شونه که اونا از نگاتیو ساید بلی پوزیتیو باید. و امور رقم که شما تازه گفتید برای اکتیویتیز از ما که ما سیشنای ما کامپلیت نشد، فقط هیستری ما گفتم و در پالویزی ما مطلب کس یک سیشن دیگه برای تکنولوژی داشتیم که مطلب جوانا 21st century است، باید هر کس از تکنولوژی خبر باشه. ما شما زیادتر از ما فقط تمیز سوچ است که ما فقط استعمال کرده باری تا کی موش کنزیومر باشیم. آیا او کسی که در امریکا شده او کسی که در یوروپ شده قد از ما سوگو زیادی داره و هیچ پاسیبل نیست که خدا مطلب کسی یک ناانصافی داشته. تمام را ایکوال چیز داده، اما اصلی چیز اینه که چی کس مهنت منه چقدر مطلب امو نفر هارد ورک منه اینی چیزا میتر منه. دیگه سیشن از ما برای لا بوده که مطلب یک مطلب یک سیتیزن پاکستان در درون پاکستان کدام بیسیک رایتس داره و کدام رایتس داره که مطلب او را یک استرینگز باید نه یک نفر دیگه باید رایت زور بگیره یا رایت زور پایمال شونه. اینی چیزا ما سیشنار داشتی که در پالویزی امی سیشنای از ما فقط اینا بوده که استرینگز مریتوریس پابلیک های اسکول دزی مطلب اونا حصه ازش نه مطلب او جوین کنه. باقاعده ما پوسترز دادی ترو پیج لایف کوچ اسوسییشن و مطلب مریتوریس پابلیک های اسکول که مطلب اوپن است، مطلب هر کس که اینترستد است اونا باید که ما الحمدلله گفتم اتنی که در امزی سیشنایی که ما گرفتیم در زیاترای از نگستن مختلف جوانا از مختلف اسکولز از مختلف بیکگراندز ما جوین کردند و مو اینفورمیشنی که ما نفرایی که در این بخش اکسپرت بوده یا نفرایی که مکوی که دادی از نام مستفید شده. خب بسیار خوب، چون که مابین تربیت صرف تیچر یا والدین نیست. آیا برای تیچر هم شما گو چیز ارنج کرده بودین اگو اکتیویتی یا برای والدین شما اگو اکتیویتی ارنج کرده بودین پارسال؟ ما از طرف لایف کوچ اسوسییشن خب پارسال امی سیشنال که گفتیم نه باقاعده برای استرینگز بوده که میرقم باقاعده ما امروز برای پیرنتس هم بوده پی تی ام که ما قلباً سپاسگزاری از او شخص منم که همیشه مثل کور استاد بوده در پشت لایف کوچ اسوسییشن و همیشه مر حمایت کرده، چه و حمایت مالی بوده چه و مر اپریشیت کرده زبانی و همیشه قد از ما استاد بوده و کسی نیه جز ریسپکتبل پرینسیپل مریتوریس پابلیک های اسکول سر عارف حسین بگی که همیشه یک نمونه و یک مثال بوده برای زندگی از خود از من و برای هر یک شخص یک هر استودنتس.
و اونا در این بخش ما بسیار هلپ کرده که مقدسا مطلب مختلف میتینگز گرفته دی که مطلب سر این چیزا رو مد نظر بگیری که رقم گفتم یک پرنتس میتینگ بوده که مو پرنتس میتینگ رقم که یک نو چیز باید باشه، یک نفر که مطلب برای فیلد کار کردش مطلب امو پرنتس ترین بتنه دیگه باقاعده ما اونا رو دعوت کرده ده حمایت سر باقاعده ده حال یک سیشن گرفته دی برای پرنتس و مو رقم یک سیشن دیگه برای تیچرز هم گرفته دی دیگه اینی تمام چیزا مدیون یا مطلب امو هلپ سر عارف حسین بیگی د گریت است. خب غیر از اوت اف اسکول اوت اف ایندور شما اکتیویتی داشتین برای آل هزار استودنت اگر بوده باشه یا آل اسکول اگر گو اکتیویتی بوده باشه؟ بالکل ما یک طرح کی اکتیویتی داشتیم. ما گفتید پالیوزی که مطلب مو نفرایی که سیشنایی که ما برای خود اسکول میگیریم و کمپیتیشنز است. در پالیوزی مرقم که ما برایشون گفتیم هر کس در وحدی از خود که کار کنه، یک پوزیتیو ورک، یک پوزیتیو کار درون سوسایتی شونه که ما یک دنا یک هیستری کمپیتیشن گرفتیم. هیستری از این خاطر ما میگیم، از این خاطر که یک اینتر کمپیتیشن نسبیش درون کویته نشد. وجهات از چیه؟ مو یک کمپیتیشن گرفتی شاید زیادتر از دوستایی که مثلا مورمینگ نشد با خبر باشد که مو فرست آل هزاره اینتر اسکول اسپلینگ بی کانتست 2022 گرفتی که از طرف لایف کوچ اسوسییشن مریتوریس پابلیک های اسکول گرفته شد که ای از این خاطر ما هیستری گفتم از خاطر که در بین ازی انوالو بوده پرژن اسکول، اردو اسکول، سرکاری اسکول، پرایوت اسکول و اسکولایی که درون هزار تان است و اسکولایی که مریابات است. ما گفتی یک رقم کمپیتیشن بیری که خود تمام ما اینج فوکس بله آزا کرده که مطلب اما آزرگو اما بچه‌ایش اما جوانایش که واقعا خاندنی والا است امونا د پیش با یک کمپیتیشن گرفته شونه و یک چیز است هر کمپیتیشن که گرفته میشه یک چیز است، یک فطرت یک انسان است که همیشه به اکسکیوزز تیار میکنه مطلب این جای کرپشن بوده یعنی سه عادلانه نمیشه. بس ما این چیزا مد نظر گرفتیم که اسپلینگ بی از خاطر که اون دی استیج گرفته میشه باقاعده اونجا کامرا بوده، باقاعده ججز بوده، نفر که غلط میگفته یا مثلا اگر ده هیچ ناانصافی نشده اوورال قد خود نفر این تمام اسکولز پارتیسیپیت کرده و ما پراودلی گفتم میتونم که این رقم کمپیتیشن از پیش درونی هزار تاون یا بین کویت شهر گرفتن شد به خاطر چی more than 47 اسکولز از پارتیسیپیت کرده که هم بنچ اردو بود، هم پرژن بود، هم مریابات بود، هم دزنج بروری بود و باقاعده بلی ازی که مو کار کرده دیگه یک زبردست کمپیتیشن شده که صبح 9 بجه استارت شده تا 5 بجه بعد از ظهر ما پورا آدینس خورا گرفته دی و دیگه در پالوی ازی که در اینجی امورقم که ما منشن کردیم برایشم زبردست اون دی استیج تمام ججمنت میشد. هر او فردی که دمو مطلب بین حال بده گمونا خدا نزد باقاعده جج بده که نفر غلط میکرد کٹ میشد دیگه دبلی ازی که مو بلی تاپ 3 از نکسته مو چیزی که مو اکسپکت میکرد مو نفرایی که مهنت زیاد میکرد یا مو تاپ 15 پوزه اسکول زبردست مهنت کرد در کل تمام پارتیسیپینتس مهنت کرد و بالخصوص پوزه دنیزنا که تا 5 بجه یعنی او قدر یک لنتی کمپیتیشن بود اما ما آدینس لوس نکردی که دبلی ازی که تاپ 3 از نکسته فرست از پنتاگون های اسکول بود، سکند از تعمیر نسل نو مریابات و ترد از نکسته شماما های اسکول بود که این سه دن اسکول از مختلف جای از مختلف بک‌گراند، یکشی پرژن، یکشی اردو، یکشی از هزارتان، یکشی از مریابات بود. خب بسیار خوب. برای از او جوانا که به مقصد است یا مثال اگو بانباییز جور منابل خو که اینی چیز است ما همزی خاطر مهنت ننم یا اینی ناانصافی ازی پیش شده ازی خاطر ما نمیخوانم بلده از اونا شما چیز گفتنی داره؟ یک چیز است خداوند بلی سری تمام است هیچ پاسیبل ایج نیه که مطلب یک روز قدر سونا انصافیش نه، دو روز قدر سونا انصافیش نه، اتنی کتاب لایف تایم قدر سونا انصافیش نه. اگر تو مهنت، اگر تو پشت کار، اگر اما هارد ورک است باشد حتما یک بهترین استیج میرسه. پس خوب خور هرگز از دست نده. خب دوستا مو امیتر که خودگانی از اینا گفتن رحمت الله حق نواز که اینا بسیار بهترین کارکردگی پارسال در مابین 10th کلاس که بدن اینا یک اسوسییشن تیار کردن و پیش بردن بسیار بهترین طریقه. ما انشالله دعا گستم که همیشه از این قدر زیادتر موفقیت در مابین زندگی کنه و همیتر کست بلده مردم و بلده قوم کار کنه. دوستمو در اوجای رسیدم که میخوایم که از آقای رحمت الله حق نواز که اگو جای در زندگیشی اگو ایتر چیز رو برای از مو بیان کنین که اگو واقع قد از شما شده باشه، اینترستینگ هم باشه و او همیشه دیاد شمانده و همیشه شما وقت که او دیاد شما خوش موشین از او واقع. در زندگی از ما خود در زندگی هر کس
واقعات یا مطلب امو ایونت زیاد مشمست امو چیزی که در ذهن از من بوده که اون روز که باقاعده اسپلینگ بی که ما ارنج کرده دی اون مو یک پراود مومنت برای از من بوده و یک چیز نگفتن نمونه که مطلب می اسوسییشن از مو کسر شوزه می 2022 این تمالی یک سال کمپلیت نشده که مطلب مو اسوسییشن بنیاد چه اشته و در بین امزی مدتی که ما می اکتیویتیز که ما گفتم شاید اگه اسوسییشن تا این نظر اکتیویتیز نکدشه درونی کمتر از یک سال و دیگه مو پراود مومنت برای از من بوده که دمونج کس مطلب از منیجر یا مطلب از ارگنایزر و قاعده امروز کس ما مو عهده خود را ادا کردم و الحمدلله کس از هر اسکول بهترین فیدبکس ما گرفتی و یک پراود مومنت برای از من بوده که امروز ما یک کلان پروگرام را ارگنایز کرده دی و یک ریزه حسی ازی و یک پارت ازی اسپلینگ بی زیاد من افتاد که برایش منشن کنم بوده که ما از هر اسکول فقط لیمیتد تو تیمز مد نظر داشته که در درونی مختلف اسکول‌ها کمپیتیشن شده اول بین اسکول کمپیتیشن شده و باقاعده بعد از کمپیتیشن که درونی اسکول شده ام در استیج کلانتر که ما لیمیتد توی شده که ماشاءالله امروز مو برای از پراود مومنت بوده که جوانای خرد تو خودی که واقعا اینا مو کسایی است که معمار قوم از مو است که چقدر مهنت کردن و بهترین انداز اونا پرفورم کرد. خب در آینده امسال اینال شما خو اسکول ختم کردین آیا از این بعد هم شما کس لایف کوچ اسوسییشن را قچی همکاری مونین یا از همکار هستین یا نه از سرپرست شما قد از اونا همیشه همکاری مونین؟ لایف کوچ اسوسییشن امرکم گفتم در درون مریتوریس پبلیک های اسکول است یعنی انولی والا مخودی پرزیدنت باشد کابینت باشد اونا چینج شده مورد و گرچند ما اگر خودم در درون کویته مو بودم حتما ما قد ازنا تا حد توانی که توان ما است همیشه ما قد ازنا یار مددگار ممنون مقدر هلپ کی موشه بس هر کس از خود خو پلانز داره و از ما برای کالج لول پلانز ما است که مطلب آر اف سیتی ما بخوانم و در صورت نمیته که مطلب ما هلپ کنم اما تا او تایم که مطلب ما خود اسم تا ریزلت متریک اناونس میشه تا او تایم ان شاء الله که مختلف اکتیویتیز است و یک گود نیوز برای شما است که ما گرس مختلف سیشن‌ها گرس ارنج که داری مختلف پلانز داری و مو رقم ان شاء الله یک نو کمپیتیشن هم برگزار منید از زودترین فرصت شما با خبر میشید از پیج لایف کوچ اسوسییشن و پیج مریتوریس پبلیک های اسکول و این چیزا مد نظر میلی و مو دوستان میتونه امی سیشن‌ها رو اتند کنن. خب ان شاء الله ما دعاگو هستیم که میتر که موفقتانه که شما پیش آمدین ما بین اسکول خو اکتیویتیز کردین پیش هم در زندگی خیمتر کامیاب پیش برین و برای قوم و برای اسودگون خو کلان دستاوردها داشته باشین. خب دوستا در آخری حصه برنامه رسیدیم. ما بسیار تشکری منیم سر شما مور وقت دادین بسیار خوش اومدین صفا آوردین و دوستا بازم نگفتنم شما میتونین که چینل ما رو سابسکرایب کنین تا که دیگه برنامه های از مورم کسا شما بیننده باشین و بینگرین تا دیگه برنامه را وقت خوش خدا حافظ. خب دوستا آخرین پیامی رحمت الله نواز را میشنویم. رحمت الله برار داخلی اگر اگه پیام داشته باشین شما میتونید برای بیننده باشین. ما خواهش ما از تمام پرینسیپلز دایرکترز مدیر صاحبا که واقعا گران قدر است و کلانای قوم یک سوال است که مطلب مو مختلف کمپیتیشنز یا مطلب تورنمنتس اسپورتس است همون رقم که اینا ماه رمضان است در ماه رمضان چندین دونه تورنمنت فوتبال است این چرا در پالویزی که مثلا فوتبال تورنمنت است چرا یک ایژوکیشنال کمپیتیشن نباشه چرا یک ساینس کمپیتیشن نباشه چرا اسکرابل نباشه چرا اسپلینگ بی نباشه و اسپیچ کمپیتیشن نباشه صدها امی رقم کمپیتیشنز است این تنها میشه که مطلب تمام زیر کست مطلب یک اسوسییشن از خود پیش ببره مو من حیث از خود مو نوبی از خود مقدر کار کرده ریکوست از می پرینسیپلز از تمام کلانای قوم علمی است که باید کوشش کنی مختلف کمپیتیشنز درون سوسایتی خو اون بالخصوص ایژوکیشنال باشد اگر بله ایژوکیشنال باشد پس اون تایم موش مومنت که جوانای خود در راه صحیح هدایت کنی و در امزی ترو امزی کمپیتیشنز هر کس که باشد درون از باید تو خنه که مطلب اینی قدر جوانا است اونا کوشش که داره مهنت که داره یعنی تر زبردست پرفورم کنه پس حتما یک جټکه برای خود از مخره تایم کو یک جټکه خورد پس حتما کوشش کنه اینالی اگر موش وینتر پوزیتیو کمپیتیشنز بگیری و نگاتیو کم ختم شد داره این تنیک مثلا مو فقط بگی نگاتیو را ختم کنی هیچ پاسیبل نیست اگر مو پوزیتیو 8 که دباری پوزیتیو 8 که دباری پس حتما پوزیتیو از مو زیاد شده مره و نگاتیو ختم میشه و یک ریکوست از تمام جوانا علمی است که مو فقط امو مایندست خوره
این چیز نباشد که ما در بین اسکول خطاب باشیم، ما بین علاقه خطاب باشیم یا در بین قوم خطاب باشیم. بس باید ما شما کوشش کنید، تلاش کنید، مهنت کنید. ما شما را خدا اشرف المخلوقات نایب خود در روی زمین تیار کرده. بس ما شما کسی باید کوشش کنید وایلد فکر کنید تا بکی ما شما کنزیومر باشه. بس ما شما هر کدوم از ما در نوبیس خود باید بهترین تلاش کنید، باید بهترین مهنت و زحمت را بکشید. چی انجینیر باشی، چی دکتر باشی، اما هر فیلدی که ما شما پیش داری یا میخوایی اونها رو بخوانی در بهترین انداز بخوانی و باعث سرفخری یا فخر قوم و بالخصوص ملک خود خوش. تشکر. جواب باشین. خدا حافظ.